به هر حال ما شخصیتی را دست دادیم که یک دیپلمات با اخلاق، تحصیل کرده، استاد دانشگاه و پرکار و محبوب در وزارت خارجه. این هم یکی و انتظارش آن بود که بعد از این سفر به آذربایجان از این مواضع انقلابی ابراز رضایت قطعا تغییر نخواهد کرد. یعنی همه سیاست خارجی ما طبق معمول، طبق قانون اساسیمون و طبق دستورات و فرمایشات رهبری ادامه خواهد یافت و هیچ